درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با پارت دوم از ماندالا کوسن شکوفه گیلاس. فوق‌العاده کار جذاب و بی‌نظیری هست. پیشنهاد میکنم حتما این کار رو ببافید. در عین زیبایی خیلی راحت و بافت بسیار دلپذیری داره. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم که همچنان در ویدیوهای بعدی هم من رو همراهی بفرمایید و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. بریم واسه ادامه آموزشمون. برای شروع رج 20 با همین رنگ سفید کارمون رو ادامه میدیم. میایم از روی این قسمت پایه ادغامی که بافته بودیم قلاب رو وارد میکنیم از پشت باف به صورت برجسته از زیر. یک نخ میگیرم و کارم رو محکم میکنم. 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط به صورت البته برجسته از زیر. توی این رج میام دور همه پایه ها هر کدوم یک پایه متوسط برجسته از زیر میبافیم. فرقی نمیکنه چه پایه برجسته هامون باشه چه پایه ساده هایی که بافتیم، هر کدوم یک پایه متوسط به صورت برجسته از زیر میبافیم به این صورت. به پایه ادغامیمون هم که رسیدیم به همون صورت ادامه میدیم. یک پایه متوسط برجسته از زیر میبافیم به این صورت و دور تا دور بافتم این بافت رو به این صورت کاملش میکنم. خب من رج رو به انتها رسوندم، نخم رو قطع کردم. در پایان رج 20 ما باید 144 تا پایه متوسط داشته باشیم. برای شروع رج 21 دوباره با رنگ سفیدمون کارمون رو ادامه میدیم. ببینید بافت رو از این قسمت شروع میکنیم. این 3 تا پایه پفی رو که اینجا بافتیم، پفی وسطش رو در نظر داشته باشید. بیاید بالا، پایه روش که میشه این پایه متوسطی که بافتیم. این پایه رو کار نداریم، میایم از روی پایه کناریش. خب از روی پایه کناری شروع به بافت میکنیم و به صورت برجسته از زیر پایه کوتاه میبافیم. 1 8 تا پایه کوتاه میبافیم. 2 3 به صورت برجسته از زیر. 4 5 6 7 و 8. 8 تا کوتاه برجسته از زیر که بافتم یک زنجیره میزنم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد بافت رو ادامه میدم به همون صورت. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. یک زنجیره میزنم. یک پایه بعد رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی ادامه میدم. 8 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، روی پایه بعد بافت رو به همین صورت ادامه میدم. خب من رج رو به اتمام رسوندم. در پایان رج 21 باید 128 تا پایه کوتاه برجسته از زیر داشته باشیم و 16 تا فضای زنجیره‌ای. برای شروع رج 22 با رنگ صورتی کمرنگ، رنگ شماره 7، رنگی که اینجا بافته بودیم، بافتمون رو شروع میکنیم. ببینید از این قسمت تو رفتگی بافتمون فضای زنجیره‌ای که اینجا داریم به این صورت قلاب رو وارد میکنیم و میایم نخ میگیریم. 1 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم. 1 و 2 شد 3 تا. همه رو یکی میکنم، یک پایه ادغام بافتم. 1 2 زنجیره میزنم همونجا،
با 3 تا پایه بلند نیمه یک پایه ادغام میبافم. همه رو با هم یکی کردم. حالا 8 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 و 8 میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی این بالای بافتمون بافت رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه. میخوام نیمه 1 2 و 3 یک پایه ادغام 1 2 زنجیره میزنم همونجا تکرارش میکنم 1 2 و 3 همه رو با هم یکی میکنم 8 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه ها فعلا رها میشه. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی بافت رو تکرار میکنم 1 3 تا پایه بلند نیمه 2 3 همه رو یکی کردم 1 2 زنجیره و اون رو تکرار میکنم 1 2 و 3 یکی میکنم 8 تا زنجیره میزنم و میام توی فضای بعدی بافت رو به این صورت تکرارش میکنم. خب دوستان من رج رو به انتها رسوندم. رج 21 که با سفید بافتیم و رج 22 رو هر کدوم الگوش رو 16 بار تکرار کردم. برای شروع رج 13 حالا ببینید بافتمون رو از روی این پایه هایی که رها شده و نبافتیم شروع میکنیم. از درست کنار پایه ادغامی که بافتیم با رنگ زردمون به صورت برجسته از رو قلاب رو وارد میکنم و 1 2 3 زنجیره میزنم که این 3 زنجیره برای من به جای یک پایه بلند هستش و روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند که با این 3 زنجیره میشه 8 تا پایه بلند برجسته از رو. پس 1 2 با اون 3 زنجیره 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافتم. حالا 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 زنجیره به این پایه ادغامی یا کار ندارم. میام روی قسمت بعدی 8 تای دوم دورشون رو میگیرم هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و این الگو رو 16 بار تکرار میکنم 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و 3 تا زنجیره میزنم و میام قسمت بعدی بافت رو تکرار میکنم. همونطور که گفتم باید 16 بار این الگو تکرار بشه. خب برای اینکه رج رو به اتمام رسوندیم بس میزنیم نخمون رو قطعش میکنیم و حالا میایم این پایه های صورتی رنگی رو که بافتیم پایه ادغامی ها رو از درون فضای سه زنجیره رنگ زردمون اونا رو به این صورت میکشیم میاریم بیرون. دور تا دور کارمون این کار رو تکرارش میکنیم. بعد شروع رج 24 با رنگ صورتی پررنگترمون یعنی رنگ شماره 2 من هست بافتمون رو از فضای زنجیره‌ای که بین این دو تا پایه ادغامی بافتیم شروع میکنیم. نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا 4 تا پایه بلند میبافیم 1 2 3 و 4 که با 3 تا زنجیره میشه 5 تا بست میزنیم به 1 2 3 سومین زنجیره شروع رجمون و یک پایه ذرتی میبافیم. حالا
حالا اینجا 12 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. میام توی به پایه ها کار ندارم، در فضای زنجیره‌ای بعدی بین این دوتا پایه با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی می بافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم به اولین به اولین پایه بلند و یک ذرتی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. میام درون فضای زنجیره‌ای بعدی بافت رو به همین صورت تکرار میکنم. 1 2 3 4 و 5. یک پایه بست و اولین پایه بلند تکرار میکنم. 12 تا زنجیره. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 به این صورت و به همین شکل بافت پایه ذرتیام رو کامل میکنم. برای شروع رج 25 با رنگ سفیدمون کارمون رو شروع میکنیم. یک گره میزنیم و نخمون سر قلابمون هست. بافتمون رو شروع میکنیم از روی این پایه ادغامی که تو رج 22 بافتیم. این پایه رو به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم و 2 تا زنجیره. 1 2. میخوام به این پایه ذرتی کاری ندارم، دور پایه بعدی یک کوتاه برجسته از روی دیگه ببافم. سعی میکنم این رو بیارم روی بافت به این صورت و یک پایه کوتاه برجسته از رو هم به این صورت اینجا بافتم. حالا میام در ادامه بافتم این فضای زنجیره صورتی کمرنگ رو که پشت بافت هست میگیریم و درونش 5 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 و 5 به این صورت. 1 2 3 زنجیره میزنم و در ادامه میخوام روی پایه برجسته‌ای که توی رج 19 بافتم اینجا توی رج همرنگش میام دورش رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام توی همون فضای زنجیره‌ای صورتی کمرنگم دوباره اینجا تکرار میکنم 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 و بافت رو دیگه به این صورت تکرار میکنم. دور پایه ادغامی اولم رو میگیرم که توی رج 22 رو بافته بودیم کامل بگیرمش. یک پایه کوتاه برجسته از رو 1 2 زنجیره میزنم. میام دور پایه بعدی رو میخوام کوتاه ببافم ولی ذرتی میفته بین این دو تا پایه کوتاه‌های برجسته‌ای که بافتیم. ببینید این قسمت اینجای بافتمون هست، این هم که شکل ذرتیمون میفته بیرون و تکرار میکنم بدون اینکه زنجیره بزنم. فضای زنجیره صورتی کمرنگ رو میارم 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. دوباره پایه برجسته‌ای که توی رج 19 بافتیم رو دورش رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. میام توی همون فضای زنجیره صورتی کمرنگ کنار 5 تا پایه اول که بافتم 5 تا پایه بلند دیگه میبافم
1 2 3 4 and 5. خب و بافت دیگه تکرار هست. دور پایه بعدی یک کوتاه برجسته از رو، 1 2 زنجیره میام دور پایه بعدی یک کوتاه برجسته از رو میبافم و به همین صورت بافت رو تکرار میکنم. در فضای زنجیره صورتی رنگم 5 تا پایه بلند، 3 زنجیره، یک کوتاه برجسته از رو دور این پایه، 3 زنجیره، دوباره توی همین فضا 5 تا پایه بلند رو تکرارش میکنم. ببینید شکل بافتمون رو به این صورت اون رو کامل میکنم. برای شروع رج 26 بافتمون رو از روی یکی از این پشت بافتمون، در واقع روی رج 22 این زنجیره های زرد رنگ که پشت پای ذرتیمون هست شروع میکنیم. یک پایه کوتاه میبافیم، 1 2 3 زنجیره. حالا میام این قسمت بافت، این زنجیره های صورتی میره پشت بافت، روی پایه های زرد رنگی که بافتیم روی 4مین پایه میشه. 1 2 3 4. ببینید درست پایه ای میشه که بیرون میفته، یعنی مماس با این لبه بافتمون هست. اون رو میگیریم، زنجیره ها پشت بافت هست و 5 تا پایه بلند اینجا میبافیم. 1 2 3 4 و 5. 1 2 3 زنجیره میزنیم، دوباره میایم پشت بافتمون، فضای زنجیره زرد رنگ رج 22 رو میگیریم، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و میرسیم به این قسمت پشت بافتمون. این فضای زنجیره‌ای میره پشت. روی پایه 4مش قلاب رو وارد میکنیم، نخ میگیریم و 1 2 3 4 و 5 پایه بلند. 1 2 3 زنجیره، دوباره پشت پای ذرتی فضای زنجیره‌ای زرد رنگ رو میگیرم و یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره میزنم و به همین صورت بافتم رو میام تکرار کنم. در آخرم ذرتی ها رو مرتب میکنیم به همین صورت. این میشه پشت بافتمون، این هم که روی بافتمون هست. کامل کنیم. برای شروع رج 27 بافتمون رو شروع میکنیم با رنگ شماره 1 که سرخابی برای من هست. از پشت بافتمون این پای کوتاهی رو که بافتیم توی رج 26 به صورت برجسته از رو میام میگیرمش و یک پای کوتاه برجسته از رو میبافم. حالا میام روی پایه های سبز رنگم، پایه اول رو رها میکنم، روی پایه بعدی یعنی پایه دوم از توی فضاش شروع به بافت میکنم. 3 تا پایه بلند نیمه میبافم، 1 2 و 3 و اون رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، روی پایه بعدی تکرارش میکنم، 1 2 و 3 یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره و در فضای بعد تکرار با 3 تا پای بلند نیمه یک خوشه میبافم، یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره و پایه آخر تکرارش میکنم، 1 2 و 3. به این صورت یکی میکنم، یک زنجیره خود خوشه رو میزنم. در نهایت ما 4 تا خوشه داریم که بینشون 3 تا زنجیره فاصله است و میام دور پای کوتاه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو تکرار میکنم و میام روی دسته بعدی. پایه اول رها میشه، از روی پایه دوم شروع میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه، یک پایه ادغام، یکی کردم. خب
1 2 3 زنجیره زدم. پای بعدی تکرار میکنم 1 2 3 یکی میکنم 1 خوشه 1 2 3 زنجیره تکرار میکنم. پس روی هر دسته ما باید 4 تا خوشه بافته باشیم که بینشون 1 2 3 تا زنجیره فاصله داریم و بافت رو به این صورت تکرارش میکنم. 1 زنجیره خود خوشه رو میزنم. ببینید این میشه شکل بافتمون و در ادامه دور پای کوتاه رو میگیرم به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه میبافم و میام روی پایه ها بافت خوشه ها رو به این صورت تکرار میکنم. ببینید میشه شکل بافتمون. پشت بافت و این هم روی بافت کامل کنیم. برای شروع رج 28 با رنگ زردمون کارمون رو ادامه میدیم. میایم پشت بافتمون این فضای 12 زنجیره صورتی رنگمون رو میگیریم. روی رج 24 مون بود. نخمون رو وصل میکنیم. 1 زنجیره همونجا 1 پایه کوتاه میبافم و 6 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6. حالا میام روی پایه پفی روی پایه ذرتی عذر میخوام با 3 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافم. 1 2 و 3 همه رو یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میرم پشت بافتم در فضای زنجیره صورتی رنگ رج 24 1 پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. دوباره میام روی پایه ذرتی به این صورت با 3 بار نخ گرفتن 1 2 3 1 پایه پفی میبافم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میرم پشت بافتم 1 پایه کوتاه 1 و این رو تکرار میکنم. 2 3 4 5 6 زنجیره روی پایه ذرتی با 3 بار نخ گرفتن 1 پایه پفی میبافیم و 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم. پشت بافتمون 1 پایه کوتاه میبافیم 6 زنجیره و به همین روش بافتمون رو ادامه میدیم. چه شکل بافتمون هم پشت بافتمون هست. به همین صورت کامل کنیم. برای شروع رج 29 با رنگ آبی کارمون رو ادامه میدیم. میایم از روی یکی از پای پفیامون به صورت برجسته از رو قلاب رو وارد میکنیم. نخ میگیریم 1 پایه کوتاه میبافیم و میام دور اولین خوشه‌ای که بافتم به صورت برجسته از رو 1 پایه متوسط در فضای زنجیره‌ای 4 تا متوسط 1 2 3 و 4 دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای ابتدا 2 تا پایه متوسط 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه متوسط دیگه میبافیم 1 و 2 دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه متوسط 1 2 3 4 دور خوشه آخر 1 پایه متوسط برجسته از رو میبافم و دوباره دور پایه پفی 1 کوتاه برجسته از رو. ببینید میشه شکل بافتمون و به همین شکل تکرار میکنم بافت رو. دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره‌ای 4 تا متوسط 1 2 3 4 دور خوشه 1
متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره ابتدا 2 تا پایه متوسط، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه متوسط، دور خوشه 1 متوسط برجسته از رو در فضای زنجیره 1 2 3 4 متوسط، دور خوشه آخر 1 متوسط برجسته از رو، دور پفی 1 کوتاه برجسته از رو و به همین صورت بافتمون رو ادامه میدم. این پشت بافتمون شد و این هم روی بافتمون. کامل کنیم. برای شروع رج سیام با رنگ سفید بافتمون رو شروع میکنیم از روی رج 25. این پایه کوتاه برجسته از روی که کنار پایه ذرتی بافتیم، از روی این پایه بافت رو شروع میکنیم. به این صورت نخمون رو میایم وصلش میکنیم. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک دوبل نیمه. 1 2 3 و میام دور پای پفی، ببینید نخ رو قلابم ندارم، دور پفی 1 نخ میگیرم، 2 بار نخ سر قلاب، میام سمت دیگه باف روی پای کوتاه برجسته بعد از ذرتی 1 دوبل نیمه میبافم، همه رو یکی میکنم و 1 خوشه به این صورت. و در ادامه بافتم میام 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 زنجیره میام پشت بافتم روی زنجیره های زرد رنگ که تو رج 28 بافتیم. 1 پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره. بعد از این پایه کوتاه تو فضای زنجیره زرد رنگ 1 پایه کوتاه دیگه میبافم. حالا 1 2 3 4 زنجیره میزنم و بافت رو به همین صورت تکرار میکنم. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم، میام تو رج 25 این کوتاه برجسته از رو میگیرم و 1 پایه دوبل نیمه میبافم. دور پایه پفی میام 1 نخ میگیرم، 2 بار نخ سر قلاب روی پایه برجسته بعد از ذرتی اون رو میبافم و در آخر همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. این میشه ببینید شکل بافتمون است و بافت رو ادامه میدم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام پشت بافتم تو فضای زنجیره رج 28 1 پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره، فضای بعدیش 1 پایه کوتاه، حالا 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب، بافت رو به همین صورت تکرارش میکنم. 1 پایه دوبل نیمه، 2 بار نخ سر دور پفی 1 نخ، این میشه مثل کوتاه نیمه، 2 بار نخ سر قلاب و روی پایه برجستم 1 دوبل نیمه، همه رو یکی میکنم، 1 پایه ادغام میبافم، 4 تا زنجیره 1 2 3 4 پشت بافتم ابتدا اینجا 1 پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی 1 کوتاه 1 2 3 4 زنجیره و به همین صورت بافت رو ادامه میدم. ببینید دوستان فوق العاده است این کار، بسیار زیبا. یه نکته ای رو هم بگم، من رج قبل رنگ آبیم اینجا آبیم یه خورده کم رنگ تر بود، ولی اینجا اومدم آبیمو یه کوچولو پر رنگ تر از این آبی گرفتم. هیچ اجباری به این کار نیست، شما همچنان میتونید با همین رنگ ادامه بدید، ولی من دوست داشتم یه نمه آبیم پر رنگ تر باشه، حالا دیگه سلیقه‌ای. و به همین صورت بافت رو کامل میکنم.